چی میشه یه نفر از یه پسر باغبون ساده تبدیل بشه به ثروتمندترین و مرموزترین شخص نیویورک؟ بریم سراغ جفری اپستین و جزیره مرموزش. I'm Jeffrey Edward Epstein, and my residence address is 6100 Red Hook Boulevard in Virginia. جفری اپستین یهودی بوده و داخل یه خانواده ساده متوسط زندگی میکرده. از لحاظ ضریب هوشی IQ خیلی بالایی داشته و استاد ریاضیات توی دانشگاه هم بوده. همه این چیزایی که گفتم باعث میشه یه بیوگرافی خوب براش بچینه، ولی ما اصلا کاری به گذشتهش نداریم. میخوایم وارد تاریک‌ترین و مرموزترین قسمت زندگیش بشیم. بریم سراغ ادامه داستان. یه روز مجله وینفر میخواسته راجع به جفری اپستین یه مقاله بنویسه که هرچی داخل فضای مجازی بیچرخه میبینی که او مای گاد هیچ خبری، هیچ تیتر خبری راجع به جفری اپستین وجود نداره و برای سوال پیش میاد که چرا کسی که ثروتمندترین و پولدارترین شخص نیویورک و جهانه اصلا هیچ تیتر خبری ازش نیست. واقعا عجیبه. یه آدمی به این خانم خبرنگار میگه که یه دختری هست که قبلا با جفری اپستین کار میکرده و یه سری اطلاعات راجع به جفری داره و که میتونه با تو در میون بذاره. این خانم به اسم ماریا فارمر دختری بوده که توی سال 1995 از دانشگاه هنر فارغ التحصیل میشه و شروع به گذاشتن گالری هنر یا گالری نقاشی توی دانشگاه میکنه که بخواد تابلوهای هنریشو، اون اثر هنریشو به فروش بذاره یه حراج. که یه روز یکی از مدیرای دانشگاه به ماریا میگه که یه خانم و آقای هستن که میخوان یکی از تابلوهای هنری تو بخرن و ماریا وقتی این خبر رو میشنوه خیلی سریع قبول میکنه و اجازه میده که جفری اپستین و خانمش وارد گالری بشن. جفری اپستین میخواستن که تابلوی هنری ماریا رو با نصف قیمت بخرن، ولی از اونجایی که ماریا زحمت خیلی زیادی برای تابلوهاش کشیده بوده اصلا با نصف قیمت راضی نمیشه. اینجاست که جفری به ماریا میگه اگر تابلوتو با نصف قیمت به من بفروشی من توی ادامه زندگیت هم هواتو دارم و فرصت شغل خیلی خوبی در اختیارت میذارم و کاری خیلی خوبی برات میچینم که معروف و مشهور بشی. جفری خانمش ماریا رو دعوت میکنه خونه‌شون و اونجا بهش پیشنهاد میدن که یه مدت پیششون بمونه و مثل منشیا کاراشون رو انجام بده، برنامه‌هاشون رو تنظیم کنه، قرار رو ست کنه و از اینجور کارا انجام بده. یه مدت که میگذره ماریا شروع میکنه به تعریف کردن از خواهر کوچیکش پیش جفری و اینجاست که جفری یه پیشنهاد جالب به ماریا میده و میگه اگر بخواد میتونه اونو بفرسته به یه جشنواره تابستون توی فیلیپین و خواهرش اونجا پیششون کار کنه و یه به اصطلاح رزومه کاری خوبی برای ماریا باشه. ماریا هم وقت این پیشنهاد میشنوه سریع قبول میکنه. اینجاست که میگن یه خوبی خیلی زیاد بدون هزینه نیست. توی ادامه ماجرا دلیلش رو بهتون میگم. خواهر ماریا دعوت میشه به یه خونه توی نیومکسیکو که حدوداً 30-40 نفر کارمند بوده و اونجا برای جفری و مکسول خانمش کار میکرده. مکسول خانم جفری به خواهر ماریا میگه تا حالا ماساژ خیلی خوبی داشتی یا ماساژ خیلی خوب رفتی؟ میگه که قاعدتا میگه نه، چون خانواده خیلی ساده بوده. و اینجاست که مکسول شروع میکنه به ماساژ دادن خواهر ماریا و بعد از چند دقیقه جفری هم به داستان اونا اضافه میشه و شروع میکنن به ماساژ دادن خواهر ماریا. هرچه میگذره داستان خطرناکتر و عجیبتر میشه واسه خواهر ماریا و اینجاست که
بعد یه مدتی کارشون که با خواهر ماریا تمام میشه، اونو میفرستن خونش و از اون که یه دختر بچه کوچیک بوده و براش این مسئله تازه بوده، به هیچ کس چیزی نمیگه و میره تو اتاقش رو در بنده و چند روز تو اتاقش بوده و داشته گریه میکرد. بعد از چند روز ماریا رو میفرستن تایلند و یه خونه اونجا براش میگیرن که روی سری پروژه های جفری کار بکنه و هم روی تابلوهایی که نقاشی میکرده کار بکنه. که بعد از چند روز جفری اپستین و مکسول سفر میکنن به تایلند و میرن پیش ماریا. وقتی میرسن جفری به ماریا میگه که یه ذره منو ماساژ میدی و از ماریا میخواد که پاش ماساژ بده. ماریا هم از اونجایی که جفری براش کار خیلی زیادی انجام داده، به یه سری درجات شغلی بالا رسانده بودتش، میگه که این آقا من که خیلی کار کرده، من به خیلی جا رسانده و یه ماساژ دادن که چیزی نیست و به جفری میگه من ماساژ بلد نیستم ولی میتونم برات انجام بدم. یه چند دقیقه که شروع میکنه به ماساژ دادن پای جفری، یه ذره حالش بد میشه و یهو میره توی اتاقش و در رو میبنده و میخوابه از ترس. Both of them in your very first encounter. Yeah, both of them. I was abused by Gillen. فردای اون روز وقتی ماریا فارمر از خواب بیدار میشه، میبینه که نه جفری توی خونه هست، نه کارمندا هستن و هیچ خبری از هیچ کس نیست. هیچ کدوم از تابلوهاش هم توی خونه نبوده. میره خونه رو میگرده و یه لحظه فکرش میاد که یه مدت بوده برای جفری از خواهرش تعریف میکرده. وقتی میری میگرده میبینی که عکسای خواهرش توی اتاق نیست و سر گوشی رو بر میداره و زنگ میزنه به خواهرش و میگه تو این مدتی که پیش جفری و مکسول بودی کسی کاری باهات کرده، اتفاقی باید افتاده، نیفتاده، چه خبر بوده. اینجاست که خواهر ماریا شروع میکنه به گریه کردن و تعریف کردن که چه اتفاقی برای خواهرش افتاده. اینجاست که سریع ماریا فارمر میاد نیویورک و میره توی اداره پلیس و از جفری اپستین و مکسول شکایت میکرده. پلیسا وقتی میدن که این ماجرا توی چند منطقه و توی فاصله خیلی زیادی اتفاق افتاده و از اداره پلیس خودشون خارجه، به اون دختر هیچ توجهی نمیکنن و اون شکایت دختره رو پیگیری نمیکنن. اینجا یه نکته اضافه کنم، ماریا نقاشی که میکشیده توی این شکل بوده که شروع میکنه به نقاشی کشیدن از خواهرش و نشون میده که سن بلوغ دخترها به چه شکل بوده که از بچگی تا بزرگسالی فرم بدنی و از لحاظ خلق و خو و اخلاق و رفتار و شکل صورت و کلن نحوه بلوغ دخترها به چه شکل و به چه مسیری طی میشه و جنبه سکشوال نداشته. یه روز بعد از این ماجرا جفری اپستین زنگ زنه به ماریا و ازش تشکر میکنه بابت کارهایی که کرده، از اینکه خواهرش رو پیش اونا گذاشته بوده تشکر میکنه و اینجاست که ماریا در جواب به جفری میگه دیگه نمیخواد اونا رو ببینه و جفری میگه چقدر پول برات وارث بکنم که به هر چی میخوای برسی. و اینجاست که ماریا تلفن رو قطع میکنه و میره سراغ پلیس. جفری اپستین یه سری اخلاق عجیب داشته که مثلا یه روز بلند میشد میرفته اداره پلیس، $100,000 نقد کش میذاشه رو میز پلیس و میگفته که پلیسای شهر باید لباس خوب بپوشن، تجهیزات جدید داشته باشن، قهوهشون سرد نشه و خیلی کار دیگه انجام بدن که نظم شهر رعایت بشه. حالا ببین، کسی که
اینجوری میره پیش FBI و این کار رو انجام میده، چجوری میخواسته قضیه رو جمع بکنه. براش مثل آب خوردن بوده. خانم خبرنگار که این ماجرا رو از ماریا میشنوه، میره پیش جفری و شروع میکنه باهاش صحبت کردن و تهدید کردن جفری که این خبرها رو که شنیده تیتر خبری میکنه، مقاله میکنه و توی رسانه‌ها پخش میکنه. جفری هم در جواب وقتی میبینه که خانم خبرنگار حامله هست، بهش میگه که حال بچت خوبه؟ چی کار میخوای بکنی؟ کدوم بیمارستان هستی؟ حواست به دکترش هست؟ خبرنگاره وقتی میفهمه که قضیه یه خورده بوداره، ممکنه براش اتفاقی پیش بیاد، جفری رو تهدید میکنه و برمیگرده خونه. شب مدیر مجله خبرگزاری زنگ میزنه به خبرنگاره و بهش میگه که سریع تیتر خبری زدی رو پاک بکن یا حذفش بکن. خبرنگارم زیر بار نمیره و مدیر مجله بهش میگه که نگاه بکن، الان دم در خونه من یه سر گربه خونی هست با 3-4-5 تا گلوله. این بازی نیست که واردش شدی و بازی ما هم نیست، پس سعی کن اون تیتر خبریه رو حذف بکنی. ببین چقدر پولدار بوده که قشنگ با یه حرکت ساده ماجرا رو از این رو به این رو میکنه. بریم سراغ ادامه ماجرا. جفری اپستین از اونی که نصف نیویورک مال خودش بوده و کلی پول داشته، کار اصلیش این بوده که به ثروتمندا و افراد پولدار و شرکت‌های بزرگ پیشنهاد مالی میداده که بخواد ثروت اونا رو روز به روز بیشتر بکنه و سود اونا بیاره. شاید برات سوال باشه که چجوریه کسی که بابای پولداری نداشته چجوری به این همه پول رسیده؟ ماجرا از اینجا هست که یه روز یه دختر میلیونری باباش فوت میکنه و میره پیش جفری، میگه که ثروت باباش گم شده. جفری هم شروع میکنه به نقشه کشیدن و وضع کردن سرنخهایی که وجود داشته، میرسه به پول و پولا رو پیدا میکنه. از اینجا هست که جفری اپستین یه سرمایه هنگفتی دست میاره و از اون که خیلی زیاد بوده خودش رو وصل میکنه به جمع میلیاردرها و میلیونرهای جهان. یه ذره ضریب هوشی بالایی هم داشته و از لحاظ برنامه‌ریزی و نظم خیلی دقیق و با حساب و کتاب کار میکرد. یه نکته که میخوام بگم، ما یه لفظی داریم توی بحث ثروت که سبک زندگی اولمانی رو داریم با سبک زندگی نیومانی. سبک زندگی نیومانی کسایی هستن که تازه پول به در آوردن، تازه ثروتمند شدن، تازه میلیونر شدن، لباس براق میپوشن، پول خیلی زیادی رو خرج میکنن. ولی سبک زندگی اولمانی سبک زندگی هست که پولشون نسل در نسل مال خودشون بوده و 7 جدشون پولدار بوده و همیشه سبک زندگی ساده و شیک و خوبی داشتن و تجملات نبوده. حالا اینجا جفری اپستین کسی بوده که اصلا نسل در نسل پولدار نبودن و خودش یه ثروت خیلی زیادی رو به دست آورده. یکی از رفیقای درجه یکش ترامپ بوده که هر جا ترامپ میرفته همیشه جفری رو با دست نشون میداده و میگفته که جفری تنها کسی هست که خودش پولدار شده و پول باباش نیست که بخواد به رخ بکشه و این یه امتیاز خیلی خوب و خفن برای جفری بوده. Have you ever had a personal relationship with Donald Trump?
What do you mean by personal relationships? Have you socialized with him? Yes, sir. Yes? Yes, sir. Have you ever socialized with Donald Trump in the presence of females under the age of 18? Though I'd like to answer that question, at least today, I'm going to have to assert my 5th, 6th, and 14th Amendment rights. مشتری اصلی جفری لس وکسنر بوده که صاحب البرند، ویکتوریا سیکرت، بفن، بادی ورکس بوده و آمبر کرامبل بوده و 10 شرکت بزرگ دیگه توی صنعت مد بوده که یه جورایی میشه گفت دست راست لس وکسنر جفری اپستین بوده و از همینجا یه خونه میخره توی منطقه منهتن نیویورک که خونهش چیزی حدود 80 میلیون دلار تخمین زده شده و ارزش داره. اولین روزی که جفری خونه پالم-بیچش رو توی فلوریدا میخره، میره داخل اداره پلیس و تمام پلیسایی که توی اداره بودن رو میخره و براشون تجهیزات جدید میگیره، یونیفرم جدید میگیره، ادارهشون رو آپدیت میکنه و حسابی پلیسا رو میبره زیر نفوذ خودش. از این ماجرا که میگذره یه لحظه همسایه‌ها حس میکنن که آقا چه خبره، همش توی خونه جفری دختر بچه ها در حال رفت آمدن و شروع میکنن به زنگ زدن به اداره پلیس هم ماجرا که میشنون میرن دم خونه جفری و یکی از دخترها رو میبینن که بعد همچین ماجرا وجود داره. از دختره که میپرسن چرا اینجا میان، چرا تو این محله هستی، میگه که ما جزء کارمنده جفری هستیم، براش کاری اداری انجام میدیم و تایپ و اینجور چیزا انجام میدیم و اونم بهمون پول میده و وقتی میگن که ماجرای اینجور چیزی هست سری بیخیال میشن و به اداره برمیگردن. Ended up being that they went to Palm Beach to a gentleman's house and they start off by giving this gentleman a massage and he pays them if he likes them and he thinks that they're... Did Jeff know anybody's real true age or he didn't care? I don't think he cared. He told me. 2 سال بعد یه مادری میبینه که دخترش با $300 برگشته خونه و براش جای تعجب بوده. چجوری دختر بچه به این کوچیکی با $300 اومده خونه و سر هیچ کاری نمیره. از اینجا هست که زنگ میزنه پلیس و ماجرا رو برای پلیسا توضیح میده. جفری قبلا وقتی داخل مدرسه و دانشگاه درس میداده چندین بار به خاطر رابطه برقرار کردن با کودکان از مدرسه و دانشگاه اخراج شده و به اصطلاح یه رزومه تاریک و به اصطلاح خراب توی پروندهش داره. پلیس هم ماجرا رو پیگیری میکنه و میبینه که حدود 50-60 تا دختر بین سن 13 تا 15 سال همش دور و بر جفری میچرخن و توی خونه‌اش رفت و آمد میکنن. براش تعجب بوده. اگر بخوام اموال جفری رو باید توضیح بدم، پشمات میریزه و شاخ در میاره. خونه منهتن تو نیویورک، خونه پالم-بیچ فلوریداش، آپارتمان داخل محله عیون‌نشین پاریس که اصلا نمیشه براش ارزش گذاری کرد، خیلی قیمتش بالاه. یه مزرعه تو نیومکزیکو داشته، یه هلیکوپتر و 2 تا جت شخصی و در نهایت یه جزیره. از اینجا کم کم وارد جزیره مرموز بشیم. پس پیشنهاد میکنم که حواست به خودت باشه. یه جزیره میخره و شروع میکنه به ساختنش که وقتی همه مردم همچین چیز جریان نمیبینن اینقدر خوب ساخته بوده که همه بهش لقب بهشت داده بوده. الان جزیره هست ولی در مصادره FBI و دور تا دور جزیره از کوچکترین چیزی که تو جزیره وجود داره تا بزرگترین چیزی که تو جزیره است زیر تک تک دوربین مداربسته است که FBI تو اون جزیره گذاشته که
اتفاقی دوباره تو اون جزیره نیفته و همه چیز زیر نظر داره. اینجا جایی بوده که تمام افراد ثروتمند و پولدار جهان اونجا رفت آمد میکردن و یه سری مراسم‌های VIP هم اونجا داشتن. سراغ مراسم‌ها هم میره. آدمای معروف که میومدن اونجا با دختر بچه‌ها رابطه برقرار میکردن، سکس میکردن و اپستین ازشون فیلم گرفته. اگر پرونده دیدی رو نگاه کرده باشین، همچین سکانسی رو ما تو پرونده دیدی هم داشتیم که دیدی هم از بقیه فیلم برداری میکرده. وقتی یه سری زمزمه ها شنیده میشه که توی جزیره بهشت جفری همچه اتفاقایی میفته، لقبش رو میذارن بهشت پدوفیل ها. سال 2005 نزدیک 30 نفر تشکیل پرونده میدن که پلیس میاد سراغ جفری و اونو دستگیر میکنه و همه دخترها شهادت داده بودن که جفری بهشون تجاوز کرده بوده و سناریوی همشون یکی بوده. جفری بهترین وکیلا رو داشته که برای این ماجراها و اتفاقا باید تا ابد میرفته حبس که نه، باید با پای سومش دارش میزدن. اینقدر کثافت کثیف بوده کارش. ولی قبل از جلسه دادگاهش یه جلسه مخفیانه با قاضی ترتیب میده و هم یه مبلغی رو به قاضی میده که قاضی رد میکنه و به قاضی میگه این تمام اتهامایی که به من زده شده هیچ کدومش رو قبول ندارم به جز 2 تاش. خیلی عجیبه، با این همه ثروت، این همه کاری که میتونه انجام بده، اومده این اتهاما رو 2 تاش رو گردن گرفته و قاضی بهش حکم رجیسترد سکس آفندر میده که یکی از قانوناش این بوده که اگر یه موقع جفری بخواد خونه عوض کنه باید از تمام همسایه‌هاش امضا جمع کنه و بگه که رجیستر سکس آفندره و دومین قانونش اینه که تا 300 متری هیچ مدرسه و دانشگاهی نمیتونه خونه بخره. قاضی بهش 13 ماه حبس اختصاصی VIP میده که هرچی میخواسته تو اتاقش داشته، با لیموزین میومدن دنبالش، بیرون میتونسته برفته، جلسه کاری میتونسته بذاره، دفتر کار داشته توی زندان و خیلی چیزای دیگه که توی زندان اختصاصی VIP داشته. ماجرا همینجوری میگذره تا سال 2019 که پرونده دیدی میاد بیرون که قاضی یک کیفرخواست هم به جرم قاچاق انسان به جزیره دستگیرش میکنه و براش صادر میکنه و جفری رو به زندان متروپولیتن توی آمریکا انتقال میدن. وکیل جفری میره پیش قاضی و بهش پیشنهاد 100 میلیون دلار میده که بیخیال پرونده بشه و جفری رو آزاد کنه. ولی قاضی پرونده این پیشنهادی که میبینه رد میکنه و سریع حکم رفتن زندان جفری رو صادر میکنه و وکیله به قاضی میگه که اگر جفری داخل زندان بمونه براش اتفاق خیلی بدی میفته. یه روز به طور عجیب جفری اپستین که تو زندان بوده میبرنش توی انفرادی و حتی کسی هم که کنارش بوده اصلا از کنارش برمیدارن و هیچ ارتباطی باش نمیگیره و از اونجا هم که پلیسا باید 30 دقیقه یک بار میمدن چکش میکردن که حال اوضاع و روحی روانیش تو چه وضعیتی هست، پلیسا سراغش نمیرن. Breaking news this hour, officials say multi-millionaire Jeffrey Epstein has taken his own life. NBC News has learned that disgraced financier Jeffrey Epstein is dead. Epstein took his own life while he was behind bars facing charges of sex. فردای اون روز که میرسه میرن سراغ جفری
و میبینن که جفری اپستین با یه طناب خودش رو داخل زندان دار زده و مرد. اینجاست که جفری رو توی اتاق تاریک میکشن و وقتی از تمام پلیسا سوال میپرسن و مصاحبه میگیرن، پلیسا میگن که خواب بودن و هیچ چیزی رو ندیدن و حتی دوربین مداربسته که توی زندان بوده هم اون شب از کار افتاده بوده و هیچ چیزی رو ثبت نکرده. جفری اپستین هیچ سابقه از این که بخواد خودش رو بکشه، دار بزنه یا مشکلات روحی روانی توی پرونده روانشناسیش نبوده و این تمام این شواهد و اتفاقات توی زندان خبر از این میده که یه توطئه، یه پاپوش عجیب برای جفری اپستین ساخته بودن. بعد از کشته شدن جفری اپستین، مکسول پارتنر جفری به 20 سال حبس محکوم میشه و جفری اپستین توی یه وصیت‌نامه وصیت کرده بود که پولاش رو به یه صندوق اهدا کنن و داداش جفری جنازه جفری رو توی فلوریدا پیش قبر پدر مادرش دفن میکنه و دولت آمریکا اینجاست که دستور بده فامیلی خانوادگی اپستین رو از روی قبرها پاک بکنن که هیچ کسی مزاحم قبرش نشه و هیچ اتفاقی هم هیچ رسانه‌ای نخواد اونجا تولید محتوا کنه. و اینجاست که جفری اپستین رو یه قبر بینشان و میلیاردها پول این وسط میمونه. چیزی که میمونه دولت آمریکا هست و یه لیستی از افراد ثروتمند و مشهور دنیا که همگی به این جزیره سفر کرده بودن و جز مسافرها بودن. مرسی از اینکه تا اینجای کار ویدیو ما رو تماشا کردین. امیدوارم که لذت کافی رو برده باشین و برای این موضوع هرچی فکر میکنم حرف واقعا ندارم، ولی بذار یه سوال خشک خالی بپرسیم و توی کامنت نظرتون راجع به سوال بهمون بگید. اینه که به نظرت چه حسی داری اگر همسایت یا یکی از افراد خانواده یه قاتل باشه و تو از اون خبر نداشته باشی؟ چه حسی داری؟ چه فکرایی میکنی و به نظر چه اتفاقی میتونه بیفته؟ ویدیو بعدی پیس اوت.